آمدن مهمان پیش یوسف علیه السلام و تقاضا کردن یوسف از او تحفه و ارمغان. آمد از آفاق یار مهربان، یوسف صدیق را شد میهمان. کاشنا بودند وقت کودکی، بر و ساده آشنایی متکی. یاد دادش جور اخوان و حسد، گفت کان زنجیر بود و ما اسد. آر نبود شیر را از سلسله، نیست ما را از قضای حق گله. شیر را برگردن ار زنجیر بود، بر همه زنجیر سازان میر بود. گفت چون بودی ز زندان و ز چاه، گفت همچون در محاق و کاست ماه. گفت چون بودی ز زندان و ز چاه، گفت همچون در محاق و کاست ماه. در محاق ار ماه نو گردد دوتا، نی در آخر بعد گردد بر سما. گرچه دردانه به هاون کوفتند، نور چشم و دل شد و بیند بلند. گندمی را زیر خاک انداختند، پس ز خاکش خوشه ها بر ساختند. بار دیگر کوفتندش زاوسیا، قیمتش افزود و نان شد جانفزا. باز نان را زیر دندان کوفتند، گشت عقل و جان و فهم هوشمند. باز آن جان چون که محو عشق گشت، یعجب و ذرا آمد بعد کشت. این سخن پایان ندارد بازگرد، تا که با یوسف چه گفت آن نیک مرد. بعد قصه گفتنش گفت ای فلان، این چه آوردی تو ما را ارمغان؟ بر در یاران تهی دست ای فتا، هست چون بی گندمی در آسیا. حق تعالی خلق را گوید به حشر، ارمغان کو از برای روز نشر. جئتمونا و فرادا بی نوا، هم بدان سان که خلقناکم کذا. این چه آوردید دست آویز را، ارمغانی روز رساخیز را؟ یا امید بازگشتن تان نبود، وعده امروز باطل تان نمود. وعده مهمانیش را منکری، پس ز مطبخ خاک و خاکستر بری. ورنه‌ای منکر چنین دست تهی، در در آن دوست چون پا می نهی. اندکی صرفه بکن از خواب و خر، ارمغان بهر ملاقاتش ببر. شو قلیل و نو مما یهجعون، باش در اسحار از یستغفرون. اندکی جنبش بکن همچون جنین، تا ببخشندت حواس نوربین. و از جهان چون رحم بیرون روی، از زمین در عرصه واسع شوی. آن که عرض الله واسع گفتند، عرصه ای دان کنبیاب در رفتند. دل نگردد تنگ زان عرصه فراخ، نخل تر آنجا نگردد خوش شاخ. حاملی تو مر حواست را کنون، کند و مانده می شوی و سرنگون. چون که محمولی نه حامل وقت خواب، ماندگی رفت و شدی بی رنج و تاب. چاشنی دان تو حال خواب را، پیش محمولی حال اولیا. اولیا اصحاب کهفن ای انود، در قیام و در تقلب هم رقود. می کشدشان بی تکلف در فعال، بی خبر ذات الیمین ذات الشمال. چیست آن ذات الیمین فعل حسن؟ چیست آن ذات الیمین فعل حسن؟
چیست آن ذات و شمال اشغال تن؟ می رود این هر دو کار از انبیا، بی خبر زین هر دو ایشان چون صدا. گر صدایت بشنوند خیر و شر، ذات کو از هر دو باشد بی خبر.